الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كاملين كما أمر وأصلي وأسلم على نبيه المعتبر صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الغيوب ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا يا ذا الجلال والإكرام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير. خب سلام علیکم دوستان عزیز. درس امروز را همراه انشاءالله تعالی دوام میتیم. برای خاطر رسان کردن یادآور شدن باز یک بار دیگر رجوع میکنیم به درسای به قفا رجوع میکنیم. یادتان باشد که ما گفتیم 28 حرف داریم در زبان عربی و این 28 حرف به دو قسم جدا کردیم، یکی استعلا و دیگر استفاله. در موضوع استعلا با هم صحبت داشتیم. حرفای استعلا را گفتیم که 7 هستند و طرز خواندن حرفای استعلا را گفتیم که دهان را پره کرده زبان را به بالا برداشته خوانده می شود، یعنی قفز خوانده می شود. و به همین موضوع استعلا را جمع بست میکنیم. اگرچه یک موضوع دیگر در این ماندگی هست، در این موضوع یک در باب استعلا میتونیم که باز یک ویدیو دیگر سازیم، اما انشاءالله وای مربوطی زیادتر یعنی صفت اطباق گفتن یک موضوع دیگر هست که از همین داخل موضوع استعلا یا که حرفای استعلا باز دو قسم میشوند و که انشاءالله در موضوع با دیگر وقت صحبت میکنیم. اما امروز میخواستم درباره موضوع استفاله صحبت کنیم. دویم قسمتی که ما جدا کردیم از 28 حرف. گفتیم حرفای استفاله 21 تا میباشند، چون که از 28 حرف 7 حرفش استعلا که باشد، باقی مانده 21 حرف دیگر استفاله است. انشاءالله اگر خدا نصیب کرده باشد در این موضوع با هم صحبت میکنیم. خب استفاله. سوال: حرفهای استفاله چند تا و کدام هایند؟ جواب: حرفهای استفاله 21 تا و این هایند: الف، ب، ت، ث، جیم، ح، دال، ذال، را، ز، سین، شین، عین، ف، کاف، لام، میم، نون، واو، ها، یا. همین 21 حرف های استفاله هستند برادر عزیز. اما به خاطر که آسان شود حفظ کردنشان، چگونه که 7 حرف استعلا را یک جمله ساخته شدگی است. خص ضغط قیض گفتیم. اکنون برای 21 حرف استفاله نیز من یک جمله هست که انشر حدیث علمک سوف تجهز بذا. اگر همین حفظ کنید شما تمامی همین 21 حرف استفاله در همین جمله خب جمع شدگی است. اما یک چیز دیگر گفتن ممکن است که اگر شما فقط حرف استعلا، حرفهای استعلا یعنی خص ضغط قیض همین قدر ازیاد کرده باشید، باور کنید دیگر احتیاج به انشر حدیث علمی که سوف تجهز بذا، احتیاج به حفظ کردن این نیست. چون که هر کجا که اگر یک حرف برای شما گفتن، شما خص ضغط قیض میگید. اگر همون حرفی گفته شده در بین حرفهای استعلا باشد فهمیده میشد استعلا است، اگر نباشد باقی مانده معلوم است که استفاله است. بنابراین اگر از شما پرسیدن که حرف عین حرف چی است، استعلا است یا که استفاله، شما همون خص ضغط قیض همین که گفتید میگید ها در بین حرفهای استعلا که نیست استفاله است. یا حرف جیم خص ضغط قیض، حرف جیم در بین حرفهای استعلا نیست، از این فهمیده میشد که حرف جیم حرف استفاله است. بنابراین برای آسان شدن از شما خواهش میکنم که همون فقط حرفهای استعلا کوتاه است خص ضغط قیض همینا حفظ کنید. و اگر باز همتی بلند داشته باشید خواهید اگر میتونید که من این انشر حدیث علمی که سوف تجهز بذا اینم حفظ کنید. خب سوال: حرفهای استفاله چه خیل خوانده میشوند؟ جواب: زبان را به پایان فراورده آواز را باریک کرده خوانده میشود. دقیقاً مخالف یا اینکه استفاله ضد معنای همون موضوع استعلا است. حرفهای استعلا زبان را به بالا برداشته آواز را دهان را پره کرده زبان را به بالا برداشته خوانده میشد، یعنی قفز خوانده میشدن. حرفهای استفاله
باریک خوانده میشن، تنک خوانده میشن. زبان رو به پایان فرآورده آواز رو باریک کرده خوانده میشوند. انشاءالله از مثال ها حاضر خوبتر میفهمیم. مثال ها برای حروف استفاله. خب به خاطر که موضوع استفاله به نهایت وسیع است، وسیع گفته یعنی بسیار، تقریبا در هر یک آیت شما با استفاله، حرف استفاله و خوردنتون ممکن، چون که حرفاشون هم زیاد هست. بنابراین من خواستم که از سوره مبارکه فاتحه شروع کنیم. همین یک سوره هم خیلی خوانده به پایان رویم. هم همون سوره هایی که شما در نماز میخونید اصلاح میشوند و هم آسان است، یعنی برای شما این آیه ها که حفظ کرده شدگی است براتون در یادتون آمدن یا که خواندنتون آسان میشود. بنابراین من از سوره فاتحه شروع میکنم و حرف های استفاله هر کجا که آمادگی هست، خاصتا حرف های استفاله که ممدوده یعنی الف دارن، من همونا را برای شما معلوم میکنم. و الا زیاد است، یعنی جملگی از 28 حرف 21 تا که حرف استفاله بود ما میتونیم که بگیم تقریبا اکثریت حرف استفاله است. اما به خاطر که آسان شود فهمیدن، من تنها حرفای استفاله که با حرفی با مد آمادگی هستند، یعنی الف قطعی آمادگی هستند، کشش آواز قطعی، همونا رو براتون معلوم میکنم. خب شما رو کوشش کنید که وقتی خواندن، وقتی که از همراه من میخونید باز یک بار دیگر خودتون یعنی مشق کنید، کوبید که از کدام کلمه یا کدام آیه کدام حرف استفاله آمده است یا که نه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بینید در اعوذ بالله، بالله لاهی را دیدید، لام لفظی الله در اینجا ترقیق یا که تنک تلفظ می شود، یعنی استفاله. حاضرش شما همین قدر همین فهمید که یعنی به شکل استفاله تلفظ شده ایستاده است، اگرچه فقط لام لفظی الله یک استثناء دارد مانند حرف را، از همین به این حرفای استفاله فقط لام لفظی الله یعنی کلمه الله یا اسم الله و حرف را فقط موضوعی هستند که این علاهیده باز صحبت می شوند. اما به هر حال لام حرف استعلا که نیست، استفالهش میگیم در اینجا. اعوذ بالله، بالله نگفتیم، بالله نه، چون که لام خص ضغط قض حرف استعلا نیست، نباشد فهمیده میشد استفاله است. بالله گفتیم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا بسم الله رم استفاله است، یعنی استفاله. خب رحمانی گفتند میممی استفاله است. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله، بینید لام لفظ الله باز استفاله شده است. رب العالمین، عالمین گفتند عین میبینیم، ممکن است که رب العالمین بگیم. میبینیم اگر حرف عین حرف استعلا باشد ما عالمینش میگیم، خص ضغط قض. فهمیدیم که عین در بین حرفهای استعلا نبوده است، بنابراین استفاله است. ما عالمین گفتن حق نداریم، عالمین میگیم. الحمد لله رب العالمین. الرحمن الرحیم. الرحمن میمم حرف استفاله است، الرحمانی نمیتونیم بگیم. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. میم حرف استفاله است، خص ضغط قض در بین حرفهای استعلا که نیست، حرف استفاله است. مالک یوم الدین. مالک یوم الدین گفتن حق نداریم، مالک یوم الدین. خب ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک یا حرف استفاله است، خص ضغط قض در بین حرف استعلا نیست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. را حرف استفاله است اما ما صراط المستقیم گفتیم، یعنی غفصش خوندیم. این از جمله همون حرفای استفاله است که استثناء دارد، مانند کلمه
اسم الله. یعنی دو حرف از بین 21 حرف استفاله فقط بعضی جا در استعلا بر این تلفظ میشن تفخیم، و بعضی جا در ترقیق یعنی استفاله بر این تلفظ میشن که انشاءالله اینا رو علاهیده صحبت میکنیم. خب صراط الذین انعمت علیهم، صراط الذین انعمت علیهم. بینید فقط در این جمعی حرف را موضوعی در اصل حرف استفاله است، اما استثناء که هست با صراط گفته یعنی ما غفظ خواندیم. غیر المغضوب علیهم، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. صدق الله العظیم. خب از شما یک خواهش دیگر دارم که هر یک آیه‌ای که از این پس میخونید موضوع استعلا و استفاله را در او جستجو کنید، چون که اکنون شما دو موضوع مهمی تجوید آموختید. یعنی شما میتونید در سوره فاتحه، در سوره الحمد از همین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سر کرده حرفای استعلا را پیدا کنید، بعد از آن حرفای استفاله را شما پیدا کنید و طرز خواندن شما، یعنی فقط پیدا کردن نه بلکه طرز خوانده عملا اجرا کردن تونستن تونه اهمیت دید. آخران آیه سوره الحمد وقتی خواندیم سوره فاتحه را یادتون باشد که و یک بار دیگه خاطر رسون میکنیم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. در این آیه غیرل گفتنده غین حرف استعلا بود، به همون خاطر غیرل نمیگیم، غیرل نه، غیرل گفتیم. مغضوبی دادم حرف استعلا بود، غینم باز حرف استعلا، گفتیم نه، مغضوبی نه و دهان پر شد استعلا ده. مغضوبی گفتنده حرف داد تلفظ کردنده دهان پر شد. علیهم ولا الضا حرف داد دید استعلا که است، ولا الضا گفتیم، ولا الضالین نمیگیم که، ولا الضالین. همین طریق شما هر یک آیه که میخونید هم موضوع استعلا و استفاله را اقلا هر روز یک صفحه قرآن خواندید همونا چیکار کنید، موضوع حرفای استعلا و استفالهش پیدا کنید و جدا کنید و چه خیلی تلفظ میشوند براتون خب معلوم کنید. و اگر یک اونجا نفهمه باشد میتونید شما سوال نویسید فرستانید، ان الله کوشش میکنم که باز روشنی اندازیم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.